سلام و وقت بخیر به دوستان عزیزم در زندگی پلاس. امروز قراره در مورد یکی از اون موضوعاتی صحبت کنیم که هیچ کدوم از ما دوست نداریم تجربهش کنیم، اما واقعیت اینه که ممکنه برای هر راننده‌ای اتفاق بیفته. تصادف با ماشین در آمریکا، به خصوص وقتی تازه مهاجرت کردیم و هنوز با قوانین و مراحل رسمی آشنا نیستیم، یک تصادف ساده ممکنه به تجربه‌ای پر از استرس و گیج کننده تبدیل بشه. من این ویدیو رو تهیه کردم تا اگر خدایی نکرده چنین اتفاقی براتون افتاد، بدونید دقیقاً باید چه کارهایی انجام بدید، با چه کسانی تماس بگیرید و چه اطلاعاتی رو رد و بدل کنید و اینکه چطور بتونید از نظر قانونی و بیمه‌ای درست و اصولی عمل کنید. ما قدم به قدم با هم جلو میریم تا بعد از تماشای این ویدیو در شرایط واقعی، خونسرد و با آمادگی کامل بتونید عمل کنید. بلافاصله بعد از تصادف، توقف کامل و ایمن داشته باشید. مهمترین قدم اینه که از محل حادثه دور نشید، حتی اگر تصادف خیلی جزئی باشه یا به نظرتون تقصیر شما نبوده. باید بیست. ترک کردن صحنه تصادف در آمریکا یک جرم جدی محسوب میشه. اگر امکانش هست ماشین رو به کنار جاده یا مکانی امن منتقل کنید. فلاشر یا چراغ اضطراری خودروتون هم روشن کنید. بررسی وضعیت جسمی خودتون و سرنشینان خودرو. آیا شما یک کسی از سرنشینان آسیب دیده؟ اگر کسی درد شدید، خونریزی یا علائم ضربه مغزی و یا آسیب به ستون فقرات داره، حتما با شماره 911 تماس بگیرید و از تکون دادن فرد مصدوم خودداری کنید. تماس با 911. حتی اگر آسیب جدی دیده نشده، توصیه میکنم با پلیس تماس بگیرید. تماس با پلیس برای ثبت گزارش رسمی تصادف، کمک در تبادل اطلاعات و جلوگیری از بروز اختلاف توصیه میشه. در بعضی ایالت‌ها تماس با پلیس در صورت بروز تصادف الزامیه. جمله پیشنهادی برای تماس هم اینی هستش که اینجا براتون می‌نویسم. مرحله بعدی تبادل اطلاعات با راننده دیگه هست. در این مرحله بعد از اطمینان از امنیت محیط و سلامت سرنشینان باید با راننده دیگه اطلاعات لازم رو رد و بدل کنید. حالا بیاین ببینید چه اطلاعاتی باید رد و بدل کنید. عکاسی و مستندسازی از موقعیت خودروها، محل تصادف، تابلوهای اطراف و مدارک راننده عکس بگیرید. این تصاویر در روند بررسی بیمه بسیار مفید خواهند بود. نکته مهم اینه که تا زمانی که مسئولیت تصادف توسط پلیس یا شرکت بیمه مشخص نشده، از پذیرفتن تقصیر خودداری کنید. مثلا نگید I'm sorry it was my fault، چون همین جمله میتونه بر روند بررسی بیمه و حتی مسائل حقوقی تاثیر منفی بگذاره. اگر راننده مقابل همکاری نکرد، شماره پلاکش رو یادداشت کنید. در صورت امکان از صحنه فیلم بگیرید. پلیس رو در جریان قرار بدید و توی گزارش خودتون هم حتما اشاره کنید که تبادل اطلاعات انجام نشد. خب تا اینجا شما یاد گرفتی که در 3 مرحله اول، یعنی توقف ایمن، بررسی وضعیت و تماس با پلیس و مرحله تبادل اطلاعات، چطور باید رفتار کنید و چه جزئیاتی اهمیت داره. بخش سوم گزارش به پلیس و دریافت نسخه رسمی هست. اگه با پلیس تماس گرفتید و آفیسر در محل حضور پیدا کرده، یکی از مهمترین کارها اینه که گزارش رسمی تصادف یا همون پلیس ریپورت رو ثبت و پیگیری کنید. چرا گزارش پلیس مهمه؟ مدرک رسمی برای شرکت‌های بیمه است. در صورت بروز اختلاف بعدی بین شما و طرف مقابل قابل استناد خواهد بود و برای بعضی درخواست‌های قانونی ارائه این گزارش الزامیه. چه چیزی در گزارش پلیس ثبت میشه؟ نام و مشخصات دو طرف، محل دقیق تصادف، توضیح پلیس از وضعیت فیزیکی تصادف، نظر اولیه پلیس درباره مقصر بودن طرفین در صورت ثبت،
و اینکه حتما از آفیسر بخواید که شماره گزارش رو بهتون بده. اگر امکان داره کارت ویزیت یا نام و شماره بج آفیسر رو هم یادداشت کنید. بعضی ایالت‌ها به شما نسخه چاپی نمیدن ولی لینک یا شماره پیگیری ارائه میدن. گزارش به شرکت بیمه. بعد از تصادف صرف نظر از مقصر بودن یا نبودن باید حتما موضوع رو به شرکت بیمه خودتون اطلاع بدید. چه زمانی باید گزارش بدین؟ بهتره در 24 تا 72 ساعت اول این کار انجام بشه. تأخیر در گزارش ممکنه باعث رد شدن درخواست خسارت بشه. چه اطلاعاتی باید آماده داشته باشین؟ شماره بیمه نامه خودتون، اطلاعات مربوط به تصادف مثل تاریخ، ساعت، مکان دقیق، مشخصات طرف مقابل، شماره گزارش پلیس اگه وجود داره، عکس‌ها و ویدیوهای مربوط به حادثه. میتونید با شماره‌ای که پشت کارت بیمه‌تون نوشته تماس بگیرید یا اگر اپلیکیشن شرکت بیمه‌تون رو نصب دارید از طریق اون گزارشتون رو ثبت کنید. بعضی شرکت‌ها مثل آلستیت، پروگرسیو و گایکو امکان ثبت کلیم آنلاین هم دارن. بخش پنجم مربوط به اینه که اگر در تصادف آسیب دیده باشید. گاهی اوقات بعد از تصادف در لحظه احساس درد یا آسیب نمی کنیم، اما چند ساعت یا حتی چند روز بعد علائمی ظاهر میشن مثل سردرد، درد گردن یا شانه، کمردرد، تهوع یا سرگیجه، بی‌حسی در دست یا پا. اگر هر کدوم از این علائم رو داشتید حتما به پزشک مراجعه کنید. مدارک و قبض‌های پزشکیتون رو هم نگه دارید. به شرکت بیمه اطلاع بدید که مراجعه پزشکی داشتید. ممکنه در پوشش بیمه‌تون باشه. اگر راننده مقابل مقصر بوده، ممکنه شرکت بیمه اون فرد بخشی از هزینه‌های درمانی شما رو هم پوشش بده. اگر راننده مقابل فرار کرد. متاسفانه در بعضی موارد طرف مقابل بعد از تصادف فرار میکنه. این نوع حادثه در آمریکا هیت اند ران نام داره و جرم محسوب میشه. در این شرایط چیکار باید کرد؟ بلافاصله سعی کنید شماره پلاک ماشین مقابل رو یادداشت کنید. رنگ، مدل یا هر ویژگی ظاهری خودرو رو ثبت کنید. از محل حادثه عکس یا فیلم بگیرید. اگر شاهدی در محل هست، مشخصات یا شماره تماسش رو بگیرید. فوراً با پلیس تماس بگیرید و گزارش هیت اند ران ثبت کنید. پلیس ممکنه بتونه با کمک دوربینای خیابونی یا اطلاعات شاهدان راننده متواری رو شناسایی کنه. نکات تکمیلی برای گزارش دقیق و مؤثر. حتما سعی کنید توی گزارشاتون کاملا صادق و دقیق باشید. هیچ چیز رو بزرگ نمایی یا کوچک نمایی نکنید. گزارشات تصویری مثل عکس و ویدیو ارزش بالایی دارن. بهتر کیفیت تصاویر واضح باشن. اگر کسی همراهتون بوده، ممکنه ازش خواسته بشه به عنوان شاهد نظر بده. چک لیست مهم بعد از تصادف. وقتی تصادف کردی و شرایط تحت کنترل در اومد، یادت باشه حتما این کارها رو انجام بدی. اطمینان از سلامتی همه سرنشینان، روشن کردن فلاشر و ایمنسازی محل تصادف، تماس با 911 برای گزارش و درخواست کمک، رد و بدل کردن اطلاعات کامل با راننده مقابل، عکس گرفتن از محل، خودروها و مدارک، گرفتن شماره گزارش پلیس، تماس با شرکت بیمه در سریع‌ترین زمان ممکن، مراجعه به پزشک حتی اگر آسیب ظاهری نیست، نگهداری تمام مدارک و رسیدهای مربوط به حادثه و درمان، گزارش دادن به شرکت بیمه و پیگیری وضعیت خسارت. نکات حقوقی و حقوق شما در تصادف. دوستان عزیز، اینجا چند نکته حقوقی مهم برای شما میخوام بگم. در آمریکا هر راننده باید بیمه نامه معتبر داشته باشه، اما اگه نداشتی ممکنه جریمه بشی. همیشه میتونی از خدمات ترجمه و مشاوره حقوقی برای مواقعی که مشکل زبان داری کمک بگیری. حق داری بدونی دقیقاً چه کسی مقصره. اگر بیمه راننده مقابل معتبر نبود، بیمه خودت معمولاً بخشی از خسارتت رو پوشش میده. یادت باشه که نگهداری اسناد و گزارش‌ها کلید حل و فصل پرونده است.
دوستان عزیزم، اگه تا اینجا براتون مفید بوده حتما ویدیو رو لایک کنید تا به من انرژی بدید برای ساخت ویدیوهای بیشتر و بهتر. اگر تجربه‌ای از تصادف داشتید یا سوالی براتون پیش اومده حتما توی کامنت ها برام بنویسید. من حتما جواب میدم و خوشحال میشم که کمک کنم. حالا براتون 20 تا پرسش و پاسخ متداول رو آماده کردم که میتونید ملاحظه کنید.